به نام خالق هستی. بهترین سال زندگی تو، قدم 8. تا الان یاد گرفته اید که خواستن، آرزو کردن، امید داشتن و دعا کردن به تنهایی برای موفقیتتان کافی نیست. شما نمی توانید بنشینید و منتظر باشید موفقیت از راه برسد. نه، باید واقعا دست به کار شوید. باید از روی کاناپه بلند شوید، از ورودی خانه بروید بیرون و کاری کنید و اتفاقی را به وجود آورید. عمل کردن باید همراه مواردی مثل خواستن، ایمان داشتن، امید داشتن، دعا کردن و برنامه ریزی باشد. تایید کلامی بدون هیچ عملی توهم می آورد. جیم ران. یکی از چهره‌های معروف در مجله ساکسس، آقای ناپلئون هیل، از حضار پرسید متوسط تعداد دفعاتی که یک انسان قبل از ناامید شدن از هدفی تلاش می کند تا به آن برسد چند بار است. بعد از اینکه مخاطبان حدس‌های مختلفی زدند، جواب داد کمتر از 1 بار. اغلب مردم حتی قبل از اینکه کاری را شروع کنند از انجامش ناامید می‌شوند، ولی بعد از آن باز هم می‌خواهند زندگی را بهبود ببخشند، درآمدشان را بالا ببرند و بیشتر به دست آورند، و این در حالی است که اغلب مردم در ذهنشان فکر می‌کنند از پس این کارها بر نخواهند آمد و قبل از اینکه تلاششان را شروع کنند ناامید می‌شوند. هیچ چیزی بیشتر از این که انسانی فکر کند هیچ کاری نمیتواند بکند و هر وظیفه ای را که به عهده‌اش گذاشته می شود ناقص می گذارد، آزارش نخواهد داد. پس نگذارید به چنین آدمی تبدیل شوید. یکی دیگر از چهره‌های مجله ساکسس کلمنت استون است. او 1 بار گفت اعتقاد دارم یک چیز مهمتر از ایمان است و آن عمل است. دنیا پر است از رویا پردازها، ولی این کافی نیست. انسانها باید سرشان را بالا بگیرند و قدمهای استواری برای اهدافشان بردارند. کارهایی مثل تعهد، نظم و صبر آخرین بخش از روند معجزه‌آسای رسیدن به هر چیزی که تصورش را می کنید. ادامه بده. حالا که تصمیم گرفته اید چه چیزی می خواهید و به چه انسانی می خواهید تبدیل شوید تا به اهدافتان برسید، پس تا تنور داغ است نان را بچسبانید. زمان به کار افتاده و صدای عقربه‌های ساعت به گوش می رسد و الان بهترین وقت است برای شروع. این زمانی است که در اوج احساسات هستید و نیتی مصمم دارید. بدون حس ضرورت خواسته های ما ارزششان را از دست می دهند. جیم ران. 24 ساعت بعدی تصمیم بگیرید الان چه کاری می توانید بکنید. در 24 ساعت الی 48 ساعت آینده چه کاری می توانید بکنید تا یکی از اهدافتان را عملی کنید و روند انجامش را شکل دهید. با انجام یک کار خاص جنبش به وجود آورید. آن عمل و قدم چه خواهد بود؟ مثلا به یک نمایندگی بروید و بروشوری از ماشینی بگیرید که علاقه دارید. یک کارت تبریک بخرید و برای همسرتان پست کنید و به او بگویید چقدر برایتان ارزش دارد و چه سال خوبی را پشت سر گذاشتید. کاتالوگ انجمن دانشگاه را بگیرید و کلاس‌های فوق‌العاده‌اش را ببینید و چندتایشان را انتخاب کنید. همین حالا انجام بده. شما نمی توانید صبر کنید تا یک شرایط فوق‌العاده به صورت ناگهانی برایتان پیش بیاید. شجاعت شروع کردن داشته باشید. از زیبایی‌های فردایتان کمی قرض بگیرید تا به واسطه آن فعالیت‌های امروزتان را شکل دهید. دوباره به خودت ایمان بیاور و اعتماد به نفست را بازیابی کن. نبود اعتماد به نفس تنها چیزی است که شما را از رسیدن به خوشبختی محروم خواهد کرد.
زندگی جسورانه را شروع کن. از شلوغی ها دوری کن. از جمعیت اطراف خود پیروی نکن. دیگر هیچ وقت زندگیت را بر مبنای متوسط و چیزهای متداول برنامه ریزی نکن. استاندارد اهدافت را بالاتر از هر چیزی که در اطرافت می‌بینی و بقیه انتظار دارند قرار بده. متفاوت باش، متفاوت فکر کن و متفاوت رفتار کن. چیزی شو که بقیه همیشه از تبدیل شدن به آن واهمه دارند. مصمم به سوی رویاهایتان حرکت کنید. آن نوع زندگی را برای خود بسازید که همواره تصورش کرده اید. هنری دیوید تورو. برای آینده‌ات بجنگ. ممکن بود هیچ وقت دیوید را نشناسیم یا به او اهمیت ندهیم. اگر جالوت را شکست نداده بود، می‌خواهید مثل دیوید در خاطره ها بمانید و به نیکی از شما یاد شود. پس اهدافتان را پیدا کنید و برای آن تا سرحد مرگ بجنگید. چه برنده باشید چه بازنده، بگذارید همه بدانند من در جنگم شرکت کردم. دوره آموزشم را تمام کردم و از همه مهمتر هیچ وقت ایمانم را از دست ندادم. این برنامه آموزشی را ناشیانه جلو نبرید. ناشی بودن همیشه تلفات به بار می آورد. در مورد آینده بهترتان مسئولانه تر برخورد کنید. اگر می خواهید سالم زندگی کنید، پس به مقوله سلامت به صورت جدی توجه کنید. اگر قصد دارید ثروتمند شوید، تلاش کنید به فردی ثروتمند تبدیل شود. اگر می خواهید عشقی فوق‌العاده را تجربه کنید، پس در مورد تعهداتتان در زندگی زناشویی مسئولانه برخورد کنید. خودتان را حیرت زده کنید. دوستان، خانواده و رقیبانتان را به تعجب بیندازید. اگر از اعماق وجودتان چیزی را بخواهید، جرأتش را خواهید داشت. برای به دست آوردنش همه چیزتان را به خطر بیندازید. براندان فرانسیس. و هیچ وقت تسلیم نشوید. از خودگذشتگی را برای خود بهترتان پرورش دهید. تعهد بیچون و چرایی نسبت به اهدافتان داشته باشید. غیر منطقی باشید. تسلیم ناپذیر باشید. اگر بتوانید تا جایی که میتوانید پیشروی کنید، حتما کمی دیگر هم میتوانید جلو بروید. رسیدن به موفقیت در همین کیلومترهای بیشتر، تلاشهای بیشتر، ساعتهای بیشتر، آماده سازیهای بیشتر، توجهات بیشتر و ارتباطات بیشتر به وجود می آید. بیشتر همان چیزی است که شما را از متوسط متمایز می کند. این بیشتر مقابل عادی بودن قرار می گیرد تا به یک انسان خارق العاده تبدیلتان کند. بدون شک در این مسیر اشتباهاتی خواهید کرد، به خاکی خواهید زد یا حتی شکست می‌خورید، سقوط می‌کنید، دل سرد می‌شوید، احساس شکست می‌کنید و از پا می‌افتید و غرق در مشکلات با سدی جلویتان روبرو می‌شوید. این کاملا عادی است و برای هر کسی ممکن است پیش بیاید. انسان همین است. فقط برایش برنامه ریزی کنید و بار دیگر به مسیرتان برگردید. الان که تا اینجا اومدی، برای انرژی بیشتر، تا اینکه منو خوشحال کنی، منو لایک کن. اگه سابسکرایب نداری لطفاً سابسکرایب کن و این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذار و این رو هم بدون که این کانال با زیرنویس همه زبان‌ها وجود داره. همانطور که کالوین کلیج میگه پایداری کنید. هیچ چیزی در دنیا نمیتواند جای استقامت و ایستادگی را بگیرد. هیچ چیز متداول تر از ناموفق بودن یک انسان با استعداد نیست و مثالش نابغه هایی هستند که بدون هیچ پاداشی از دنیا رفتند. دانش به تنهایی کافی نیست. دنیا پر است از انسان‌های تحصیل کرده. قدرت مطلق برای آنهایی است که استقامت و عزم راسخ دارند.
بزرگترین افتخار ما در بدون شکست بودن ما نیست، بلکه در قد علم کردن بعد از هر شکست در زندگی است. کنفوسیوس. همانطور که از آزمون و خطاهایتان با سختی و تلاش عبور می کنید تا به اهدافتان برسید، می دانید که موفقیت از چیزی که فکر می کنید به شما نزدیک تر است. تاریک ترین لحظه شب پیش از طلوع آفتاب است. لحظه تحول شاید فقط یک قدم با شما فاصله داشته باشد. شاید در تماس بعدی ملاقات فردایتان باشد یا در فردی که امشب قرار است ملاقاتش کنید. کلید موفقیت در حرکت رو به جلوست. استقامت قدرتی است که به واسطه آن انسان میتواند با ترس‌هایش بارها و بارها بدون تسلیم شدن روبرو شود، تا وقتی تمامی سختی‌های بزرگ را از سد راهش بردارد. اغلب مردم وقتی ناامید میشوند که در یک قدمی رسیدن به موفقیت هستند، آنها در آخرین لحظه بازی دلسرد میشوند، وقتی فقط یک ضربه با پیروزی فاصله دارند. راس پرت. به سمت اهدافتان حرکت کنید. قدرت همین حالا در دستانت است. همین حالا هر چیزی را که برای رسیدن به خواسته هایتان می خواهید دارید. فقط کافی است که برایش قدمی بردارید. یک قدم در هر لحظه، 1 متر جلوتر از بقیه. سفر هزاران کیلومتریتان در همین لحظه شروع می شود. پس اولین قدمتان را همین حالا بردارید. حالا وقتش است که بروید بیرون و آنجوری زندگی کنید که لیاقتش را دارید. چرخه زندگی. برای اینکه صفحه تعادل زندگیتان را رسم کنید، اول لازم است نمراتتان را از بخش‌های قبل حساب کنید و آن را روی چرخه زندگی که می‌بینید اعمال کنید. کارتان را از مرکز این چرخه شروع کنید و با توجه به راهنما وضعیتتان را در بخش‌های مختلف مشخص کنید. بعد تمام نقاطی را که به دست آورده اید به هم وصل کنید و ببینید آیا چرخه زندگیتان در تعادل قرار دارد یا نه. اگر انحرافاتش خیلی جدی بود یا در بعضی بخش‌ها فضاهای کوچکی دیدید، نشان می‌دهد زندگیتان آنطور که باید روی غلطک حرکت نمی‌کند و باید سر و سامانی به آن بدهید. طریقه امتیاز دادن رو من در قسمت کامنت‌ها لینک PDF اون رو براتون میذارم. اونجا میتونید هم چرخه رو و هم طریقه امتیاز دهی رو از اونجا ببینید و امتیاز بدید. قدم 5: طراحی بزرگ کسب و کار. افکار کمکی، رشد درآمد، سود و منفعت، موقعیت شغلی در بازار کار، پروژه‌های مهم، شهرت برند، سیستم مدیریتی، رضایت مشتری، تیم توسعه، مهارت‌های جدید، بهبود عملکرد، یافتن یک منبع الهام، ایجاد حس الهام در دیگران و هزاران هزار مورد مشابه دیگر. یادتان باشد هیچ وقت خودتان را محدود نکنید. در سالی که پیش رو دارید دوست دارید به چه اهدافی برسید؟ مالی، افکار کمکی، درآمد، پسنداز، ارزش خالص اموالتان، شروع یک برنامه پسنداز، شروع سرمایه گذاری موفق، بدون دغدغه خرج کردن، حذف کارت‌های اعتباری، خرید خانه، حساب بازنشستگی پسنداز برای دانشگاه فرزندان، خیرات و مواردی از این دست. در سالی که پیش رو دارید دوست دارید به چه اهدافی برسید؟ جسمانی، افکار کمکی، وزن ایدئال، شرکت در 2 ماراتون، انعطاف پذیر شدن، افزایش قدرت بدنی، بالا بردن انرژی، کم کردن میزان کلسترول، بهبود شاخصه‌های سلامت بدن، تمرین‌های تمرکزی، همکاری با یک متخصص تغذیه، تغییر در شکل ظاهری، برنامه‌ریزی برای چکاپ‌های سالانه، کم کردن میزان شکر، کافئین و غذاهای حاضری، زود بیدار شدن
و زود خوابیدن. در سالی که پیش رو دارید دوست دارید به چه اهدافی برسید؟ ذهنی و روانی. افکار کمکی: 30 دقیقه مطالعه روزانه، گوش دادن به برنامه‌های آموزشی در طول روز به مدت 30 دقیقه، رفتن به کلاس‌های متنوع، رفتن به همایش‌های متفاوت، استخدام یک مربی، ملحق شدن به یک گروه حمایتی، آموختن مهارتی نوین، قرار دادن اوقات فراغت در برنامه زمانی خود، حرفه‌ای شدن در یک موضوع ویژه و مواردی از این دست. در سالی که پیش رو دارید دوست دارید به چه اهدافی برسید؟ اینجا میتونید اون چیزی رو که میخواین بنویسید. من این قسمت ها رو بازم میگم به صورت فایل PDF، لینکش رو در قسمت کامنت ها براتون میذارم. میتونید این جمله رو بنویسید و ادامه بدید. خانواده. افکار کمکی: وقت بیشتری را با خانواده گذراندن، هر شب برای شما در منزل بودن، شبها برای فرزندان کتاب خواندن، بیرون رفتن با همسرتان هر آخر هفته، به بررسی و بحث پرداختن با همسرتان، ملاقات مادر، پدر، بخشیدن یا جبران کردن در قبال فامیل، برنامه ریزی برای یک گردش ویژه، وقت گذراندن با تک تک فرزندان. در سالی که پیش رو دارید دوست دارید به چه اهدافی برسید؟ معنوی. افکار کمکی: تمرین عقاید مذهبی با صداقت بیشتر، داوطلبانه به عبادتگاه رفتن، به گروه‌های معنوی ملحق شد، خواندن کتاب‌های روحانی، زندگی مثل اسطوره‌های مذهبی و باورهایی که به آن اعتقاد دارید، به دیگران بیاموزید، عمیق‌تر مطالعه کنید و مواردی از این دست. در سالی که پیش رو دارید دوست دارید به چه اهدافی برسید؟ سبک زندگی. افکار کمکی: سفر، ماجراجویی، زندگی تجملاتی، عادتهای متنوع، زبانهای مختلف، آموختن سازهای مختلف و نواختن آن. هر کجا که دوست دارید زندگی کنید و به هر شکلی که دوست دارید زندگی کنید. خانه ای را که دوست دارید داشته باشید. وقتی برای احساس آزادی کردن چه کسی را دوست دارید که ملاقات کنید و موارد مشابه دیگر. در سالی که پیش رو دارید دوست دارید به چه اهدافی برسید؟ افکار کمکی: وقت گذراندن با دوست صمیمی خود، ایجاد یک رابطه متفاوت با افرادی که هم فکر شما هستند، فرستادن کارت تولد به تمامی دوستانتان، وقت گذراندن با یکی از دوستانتان، رابطه جدیدی که خواهان ساخته شدن آن هستید، روش‌هایی که میتوان این رابطه جدید را توسعه داد، روابطی که خواهان محدودتر شدن یا حذف کردن آن هستید و مواردی از این دست. در سالی که پیش رو دارید دوست دارید به چه اهدافی برسید؟ 10 هدف اصلی. از بین تمام اهدافی که یادداشت کردید حالا باید فقط 10 مورد از مهمترین اهدافتان را انتخاب کنید. همینطور زیر شاخه هدفتان را در سمت چپ جدول و آخرین مهلت دستیابی به آن را در سمت راست هدفتان مشخص کنید. برجسته ترین اهداف. من به متمرکز بودن اعتقاد دارم. باید روی مهمترین و ارزشمندترین اهداف زندگیتان تمرکز کنید. بعضی وقتها به خودمان خیلی فشار می آوریم ولی دستاورد کمی نصیبمان می شود. اهدافتان را 3 اولویت اصلی طبقه بندی کنید و این 3 هدف برجسته ترین اهدافتان خواهند بود. 1 2 3. قدم ششم، عامل جادویی. در این تمرین می‌خواهیم قدم‌های ویژه‌ای برداریم برای تبدیل کردن شما به شخصیتی که بتوانید به واسطه آن به تمام خواسته‌هایش برسد. ما به مسائلی می‌پردازیم مثل شخصیت، رفتار و نظمی که باید خودمان را وقفشان کنیم و البته رفتارها و عادت‌هایی را هم بررسی می‌کنیم که باید ترکشان کنید.
در این بخش می‌فهمیم چگونه می‌توانیم به انسانی تبدیل شویم که بتواند به تمام اهدافش برسد. کلید جادو در تبدیل شدنتان به انسانی است که بتواند انسان‌های دیگر را به سوی خودش جذب کند یا به نتیجه‌ای که خواهانش است برسد. از مثالی که در پاراگراف بعد بیان می‌کنم استفاده کنید تا بتوانید ابعاد این عامل جادویی را بهتر درک کنید و از آن برای رسیدن به اهدافتان سود ببرید. دقت کنید که بعد از هر مثال جاهای خالی را طبق اهداف و رفتارهایتان در زندگی تکمیل کنید. این قسمت رو در قسمت بعدی کتاب براتون میخونم. پس تا قسمت بعدی با من همراه باشید. توی قسمت بعدی هدف شماره 1 و توصیف‌های اون رو قراره که براتون بازگو کنم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.